امشب در 24 حمله مقاومت اسلامی عراق و حوثی‌های یمن علیه نیروهای آمریکایی در سوریه و خلیج عدن. فرمانده ناوگان پنجم آمریکا میگه ایران در حمله به کشتی‌ها مستقیما دست داره. او خلطیت بریارت واد کرد، حکم واد کرد. تجمعات اعتراضی گسترده علیه سپاه پاسداران در کردستان عراق. مقامات کردستان میگن بیگناهان کشته شدند، سپاه اما گفته دستور رهبری رو اجرا کرده. بالا گرفتن صدای اعتراضات به افزایش نفوذ روحانیون در مدارس ایران. همزمان وزارت آموزش و پرورش از استخدام 3500 طلبه خبر داده. و رقابت تنها نامزدهای باقی مانده در صحنه انتخابات مقدماتی جمهوری خواهان. ران دسنتس به نفع ترامپ به کارزار انتخاباتیش پایان داد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش حوثی‌های یمن از حمله به یک کشتی باری ارتش آمریکا به نام اوشن جاز در خلیج عدن خبر داده. این حمله درست بعد از اونه که یک فرمانده ارشد نیروی دریایی آمریکا از دخالت مستقیم ایران در حملات حوثی‌های یمن به کشتی‌ها در دریای سرخ خبر داد. فرمانده ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا به خبرگزاری اسوسییتد پرس گفته تهدید جمهوری اسلامی قبلا در خلیج فارس و تنگه هرمز بود و حالا به آب‌های سراسر خاورمیانه گسترش پیدا کرده. در همین حال فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا سنتکام دیروز اعلام کرد که اثری از 2 سرباز آمریکایی که در جریان توقیف یک شناور حامل تسلیحات ایرانی در خلیج عدن ناپدید شده بودند پیدا نشده و جستجو پایان پیدا کرده. ساعتی پیش هم مقاومت اسلامی عراق از گروه‌های وابسته به جمهوری اسلامی از 2 حمله راکتی به پایگاه نیروهای آمریکایی در میدان گازی کونیکو در دیرزور سوریه خبر داد. این گروه در بیانیه گفته این حمله در ادامه فعالیت این گروه علیه حضور آمریکا در منطقه و جنگ اسرائیل در غزه صورت گرفته. همکارم آرش علایی از کنگره به ما پیوسته و آرام اسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری هم اینجا در استودیو با ماست. ممنونم از هر دوی شما. با آرش شروع میکنم. تحولات خیلی زیاد هست در منطقه، چه میگن در کنگره و کاخ سفید؟ تحولات خیلی زیاد هست و در طول 1-2 ساعت گذشته جزئیات زیادی ما الان داریم میشنویم، هم از طرف آمریکایی‌ها هم از طرف مطبوعات، از حملاتی که شما رشته‌ای از اونها رو گفتید در دیر و زور اتفاق افتاده است، علیه پایگاه آمریکایی‌ها در عراق در عین الاسد اتفاق افتاده است. به نظر میاد در یک پایگاه گازی در نزدیکی کویت اتفاق افتاده است، در خلیج عدن اتفاق افتاده است علیه کشتی تجاری. آمریکایی‌ها میگن اون کشتی که با در واقع یک کشتی که در واقع بار هم می‌کرده است در خلیج عدن مورد حمله قرار گرفته، مشکلی براش به وجود نیامده است، به راه خودش ادامه می‌دهد. در مورد عین الاسد جان کربی سخنگوی شورای عالی امنیت ملی آمریکا همین 20 دقیقه پیش فرداد داشت صحبت می‌کرد با خبرنگاران. به نظر میاد که 2 موشک بالستیک به اونجا اصابت کرده است. خبرنگاران میگویند 17 موشک پرتاب شده بوده است به سمت عین الاسد. 15 تاش آمریکایی‌ها رو ردگیری کردن و منهدم کردن، 2 تاش اصابت کرده. آقای جان کربی گفت باعث صدمات مغزی شده است. گفت برای بعضی از این سربازان فعلا آزمایش‌هایی در نظر گرفته شده و واضح است که دولت بایدن الان روی پاشنه‌اش قرار گرفته است. فشار به دولت بایدن مشخص است. دولت بایدن دارد پس می‌رود در خاورمیانه. پشت سر هم مقامات دولت بایدن می‌خواهند خبرنگاران رو قانع کنند که الان جنگی در بین امریکا و یمن در نگرفته است و مقامات پنتاگون پشت هم حملات علیه حوثی‌ها رو حملات دفاعی ارزیابی می‌کنند، با اینکه نیروی هوایی آمریکا و بریتانیا می‌رود در خاک یمن یه سری اهداف رو میزنند. اینجا در کنگره آمریکا سناتورها پشت سر هم مخصوصا جمهوری خواهان انتقاد می‌کنند از دولت بایدن. مثلا امروز سناتور تام کاتن که عضو کمیته روابط خارجه و عضو کمیته نیروهای مسلح است گفت سیاست دولت بایدن در قبال جمهوری اسلامی کماکان بدون تغییر مانده است، حتی پس از جنگ غزه، حتی پس از حملات حوثی‌ها به کشتی ایرانی بین‌المللی، و گفت دولت بایدن در این زمینه سردرگم هست. اون 2 سربازی هم که شما بهش اشاره کردید 11 روز پیش به نظر می‌آید در خلیج عدن در مأموریتی رفته بودن یک لنج رو پیدا بکنن یا یک لنج رو در واقع سوارش بشن که گفته میشد یک سری سلاحایی که از طریق ایران فرستاده شده است به حوثی‌ها در اون لنج بوده. به هر طریقی یکیشون
در آب میافتد در حالی که میخواسته از نردبان بالا برود و دومی میرود اولی رو نجات بدهد. بعد از 11 روز پنتاگون میگوید این عملیات جستجو پایان یافته است. حتی جسد این دو رو فعلا پیدا نکردن، به نظر نمیآید پیدا کرده باشند. و الان هم جان کربی امروز سخنگوی شورای عالی امنیت ملی خبر از یک رشته حملات جدید به زودی علیه مواضع حوثی ها داد. این هم در نوع خودش خیلی جالب و عجیب هست. ما در تاریخ ارتشی جهان کمتر دیدیم که یک کشوری تلگرافی اعلام بکند قبل از اینکه میخواد حمله انجام بده، بگوید ما قرار است به زودی حمله کنیم به مواضع شما. این هم یه داستان دیگری است که اینجا در مطبوعات آمریکا بهش انتقاد میکنن. این است که اون داستانی که در واقع بهش میگویند اون هدف سورپرایز کردن، اون کجا رفت؟ سورپرایز کردن و غافلگیر کردن حوثی ها به نظر میاد فعلا در دستور کار بایدن نیست. و حتی امروز آقای جان کربی وقتی به خبرنگارا توضیح میداد در مورد درگیری ها با حوثی ها، گفت مثل این میماند که یک نفر میخواد به شما حمله کند، شما دست و پاش رو ببندید و در واقع اجازه ندید با دست و پاش دیگه به شما حمله کنه، ولی دستگیرش نکنید، دست و پاش رو فقط ببندید که نتونه به این حملات به شما ادامه بده. به نظر میاد این از سیاست دولت بایدن. فعلا سعی میکنن راهی پیدا کنن که دست و پای حوثی ها رو ببندن که نتوانن حمله کنن به کشتیرانی بین المللی. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. و اینجا در استودیو همچنان آقای حسامی، آرام حسامی با ما هستند. میدونم که حرف از این هستش که یک خویشتن‌داری استراتژیک داره ایالات متحده نشون میده، ولی با توجه به حملاتی که جمهوری اسلامی به اشکال مختلف توسط گروه‌های نیابتیش داره انجام میده، چه به واسطه حوثی‌ها چه به واسطه گروه‌هایی که در عراق هستند، پایگاه‌های آمریکایی مثل عین الاسد رو هدف قرار میده. الان 2 تا سرباز آمریکایی در دریای سرخ عملاً به نظر میاد که کشته شدن. این دیگه بیشتر شبیه به صبر ایوب هست واقعا تا یک خویشتن‌داری استراتژیک، اینطور نیست؟ حالا که به ایوب و اینا رجوع کردید، میگه که زلیخا مرد از این حسرت که یوسف گشت زندانی، چرا عاقل کند کاری که باز دارد پشیمانی. من سوالم از آرش اینه که آیا زبون حوثی‌ها رو هم بستن یا نه؟ ببینید تنش وقتی بین کشورها به وجود میاد، یک بخش لفظیه، یک بخشش دیپلماتیک میشه، یک بخشش دیگه عملیاتی میشه. درسته اگه میخواین حساب کنید از هفته اکتبر به این بر تقریبا داره میشه 4 ماه دیگه. به این بر یه تنش تازه‌ای در خاورمیانه درست شده، یعنی به یه مرحله دیگه رفته. حالا این حملات چه از طرف نیابتی‌ها، چه از طرف آمریکا یا چه از طرف اسرائیل در عراق یا در سوریه یا در دریای سرخ باشه، در واقع یک پیغامی داره میفرسته هم به کشورهای منطقه هم به طرفین دعوا. خب تا به اون مرحله جنگ تمام عیار برسته خب خیلی راست، ولی اینم جزء مسئله دیپلماتیکه. یعنی خیلی شاید شما بگید حساب شده یا صبر ایوب دارن، ولی خب صبر ایوب فکر کنم 1000 سال اینا باشه. ولی خب به هر حال you exhaust your remedies، یعنی تمام کارهایی که میتونی رو انجام میدینی، ببین به کجا میرسه. شکی نیست که در این مقطع زمانی یعنی آمریکا لااقل جنگ محدودی هم حتی در خاورمیانه نمیخواد. شما ببینید بعد از 20 سال بعد از سپتامبر 11 20 سال طول کشید آمریکایی‌ها از عراق و افغانستان بیان بیرون. الان اصلا باز کردن این نه طاقتشو مردم آمریکا دارن، نه در واقع جزء مندیت یا دستور کار به اصطلاح سیاست خارجی آمریکا است، مخصوصا در ولی الان هیچ کشور دیگری نیستش که چه مستقیم چه به واسطه گروه‌های نیابتیش اینقدر به منافع آمریکا حمله بکنه. یعنی حتی فدراسیون روسیه هم چنین کاری نمی‌کنه. حالا منافع آمریکا که ببینید دریای سرخ بازی رو من برد یه جای دیگه. خب یعنی اگر در صحنه سیاسی حالا از نظام کلی دنیا بگیم، یعنی در اون مرحله در حقیقت تحلیل کنیم به کشورها ممکنه برسیم. در اون مرحله اگه بخوام تحلیل کنیم، خب دریای سرخ تمام کشورهایی که از نظر بازرگانی و تجارتی استفاده میکنن، آمریکا، چین و اروپا تحت شعار قرار میده. خب این هم منافع الان این بازیگران اصلی این مسئله اتحادیه اروپا، آمریکا و چین وارد گوت شدن، میگم آقا اینو در واقع متوقف کنید. و این پیامی که من میبینم با اون حملات در حقیقت هدفمند از طرف آمریکا داره انجام میشه. خب حوثی هم دارن میگن که این جنگ طول کشیده. اگر محور مقاومت هست، خب شما مقاومت رو چجوری نشون میدین؟ بعضی موقع تحلیلگرا به جایی که
در حقیقت تحلیل کنن بر اساس اون کارهایی که کشورها نکردن، دنبال اون کارهایی میرن که کردن، یعنی اون که پتانسیل یا بالقوه میتونستن بکنن و اونی که بالفعل کردن. اگه اینجوری نگاه کنیم، بعد من هنوز اینو محدود میبینم، هنوز حساب شده میبینم از دو طرف یا چند طرف. حالا هستن تحلیلگرانی که میگن واقعا در آستانه رویارویی تمام عیار قرار گرفتیم. چقدر شما فکر میکنید که این آزمایشی که جمهوری اسلامی داره میکنه با میزان بردباری یا خویشتن‌داری ایالات متحده ممکنه به یه جایی رسیده که دیگه حتی یک دولتی مثل بایدن هم دیگه تحمل نکنه؟ من نمیبینم. ببین دولت‌ها دیپلماسی خیلی بعضی موقع عجیب و غریب کار میکنه. شما الان دیدید تحلیلایی که از حمله پاکستان به ایران و حمله ایران به پاکستان انجام شد، دیدید الان سفیر میخوان سفیراشون بفرستن دوباره شروع کنن کار کردن. دیپلماسی چیز عجیبیه و بعد عوض میشه، موضوع خیلی سیاله و بعد شما اگر اهدافی رو که دارید، من اون نکته شما رو متوجه میشم که اگر وقتی که بالا گرفته، یعنی از لفظی به دیپلماتیک، از دیپلماتیک به عملیاتی اگه برسته، خب دو اتفاق ممکنه بیفته. یعنی با همین زد و خوردایی که میبینید حتی اگر موضعی و هدفمند، دو اتفاق ممکنه بیفته. یکی این که شما اشتباه کنید در محاسبه، یعنی با اون هدفمند بودن مثلا استراتژیک زدن اشتباه کنید، چه حوثی‌ها چه مثلا اسرائیل یا آمریکا، و این محاسبه اشتباه به ضررتون تموم بشه. یک اتفاق دیگه هم میتونه بیفته، اون اتفاق ما میگیم unintended consequences، عواقب ناخواسته. بله این هم امتحانش، یعنی شما میگید بله ممکنه به این برگرده، ولی خواسته رو اگه به من بگید امروز، شاید در سطح حالا بین المللی یا سطح جهانی اگه تحلیل نکنیم، در سطح کشوری من فقط دولت نتانیاهو و اسرائیل رو میبینم در این مرحله که شاید بخواد این جنگ رو گسترده تر کنه. کسی دیگه رو نمیبینم. شاید خب بد نیست که من میبینم که بعضی از تحلیل‌ها این است که مثلا هند خیلی دوست داره که پاکستان وارد یه جنگ دیگه بشه، یا مثلا فکر کنید عربستان خیلی دوست داره که حوثی‌ها یه گوشمالی از آمریکا ببینن. خب این طبیعیه، ولی در صورتی که آیا خواسته، یعنی intended، آیا خواسته کسی در منطقه جنگ میخواد فروش نفت، بازار نفت، تورم و مسائلی که از نظر حالا نه تنها کشتیرانی، بلکه از نظر پرسپشن، یعنی در واقع منظر عمومی و چه اتفاقی میفته، اون یه بحث دیگه است. ممنونم از شما آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری اینجا در استودیو با ما. باشه. شمار قابل توجهی از شهروندان ساکن دو شهر آکره و زاخو در اقلیم کردستان در اعتراض به حمله هوایی سپاه پاسداران به مناطقی از اربیل تجمع اعتراضی برگزار کردند و علیه این اقدام سپاه شعار دادند. این راهپیمایی‌های اعتراضی از روز یکشنبه در برخی شهرهای اقلیم شروع شده. همزمان شماری از شهروندان کرد ساکن فنلاند، سوئیس، سوئد، آلمان و نروژ هم تجمع اعتراضی برگزار کردند. در حمله موشکی سپاه پاسداران به خانه یک تاجر اهل اقلیم کردستان به نام پیشرو دزئی مورد اصابت موشک قرار گرفت و او و 3 نفر دیگر از جمله دختر خردسالش کشته شدند. سپاه پیشتر گفته بود یکی از مقرهای جاسوسی اسرائیل رو منهدم کرده. دولت اقلیم کردستان اما ادعای تهران رو رد کرده و رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس عراق هم گفته ایران با این اقدام به تمامیت ارضی عراق خدش وارد کرده. شرعت رئاسة مجلس النواب بتشکیل لجنه تحقیقیه. دستور نخست وزیر عراق برای انجام تحقیقات درباره حمله سپاه پاسداران کمیته تحقیقاتی تشکیل شده. این حادثه بسیار دردناکه و با توجه به روابطی که با ایران داریم، حمله موشکی به اربیل هیچ توجیهی نداره و به تمامیت ارضی عراق لطمه زده. در صورت وجود تیم‌های جاسوسی اسرائیلی و غیرون، مطمئناً با طرح این مسئله از سوی همسایگان ما به ویژه ایران در این زمینه همکاری می‌کردیم. قبلا هم در این باره و برای خلع سلاح احزاب مخالف جمهوری اسلامی اقداماتی داشتیم و نشان دادیم که همکاری کردیم. عراق شرایط سختی رو پشت سر گذاشته و نمی‌خواهیم که در این تنش‌ها خون مردم بیگناه ریخته بشه. متاسفانه آمریکا قبلا جرأت پیدا کرد و به فرودگاه بغداد حمله کرد و قاسم سلیمانی و ابو مهدی کشته شدند. اما این دلیل نمیشه که ایران هم هر اقدامی رو در سرزمین عراق انجام بده، به ویژه که تهران همیشه حامی دولت و مردم عراق بوده. در نتیجه به نظر میرسه اگه ایران دغدغه خود رو با ما در میون میگذاشت، مسئله به اینجا منتهی نمیشد.
ناصر باباخانی، تحلیلگر سیاسی و مدرس کالج نووا از واشنگتن با ما. آقای باباخانی، ایران اقدام مشابهی در پاکستان هم انجام داد و سریع با واکنش اسلام آباد مواجه شد. در مورد اقلیم اولین بار هم نیست و به نظر نمیاد هزینه سنگینی داده باشند. الان میبینیم که بعضی از مقامات دولت مرکزی عراق هم حتی دارن واکنش نشون میدن. چقدر فکر میکنید که عراق ممکنه دست به اقدام بزنه، از جمله مثلا بردن موضوع به شورای امنیت؟ من گمان میکنم این اولین بار هست که در اقلیم کردستان، همونطوری که خودتون اشاره کردید، اولین بار نیست که مورد حملات جمهوری اسلامی قرار میگیره. از حملات توپخانه‌ای گرفته تا حملات درون و اخیراً هم حملات موشکی. اما آنچه که بسیار تعجب برانگیز بود به گمان من، واکنش تند مسئولان اقلیم کردستان و همینطور به اصطلاح در سطح دولت عراق بود. یعنی اگر ملاحظه بفرمایید، در سطح عراق کسی مثل محمد شیعه السودانی که ماحصل اجماع هشت شعبی تحت الحمایه ایران هست، از ارجاع شکایت به شورای امنیت به اصطلاح دم میزنه و این بسیار حائز اهمیته. یا وزیر امور خارجه فؤاد حسین عملاً این جمله رو به کار میبره که جمهوری اسلامی چون جرأت رویارویی مستقیم با اسرائیل رو نداره به اقلیم کردستان حمله میکنه. و حتی خود قاسم عرجی، فرد نزدیک به جمهوری اسلامی، دبیر شورای عالی امنیت ملی عراق که چندی پیش با همین شمخانی توافقنامه امنیتی امضا کردن، عملا جمهوری اسلامی رو به دروغ به اصطلاح دروغگویی متهم نمود. بنابراین یا در سطح اقلیم کردستان واکنش نخست وزیر اقلیم با بزدلانه خواندن این حرکت و استاندار اربیل کمین الان در تصاویر شما هم در وزارت کشور بود، اشاره به این که این یک حمله تروریستی است و افکار عمومی، البته این افکار عمومی واکنششون نسبت به این مسئله به مدت‌ها قبل برمیگرده. یعنی اگر فرض بفرمایید ما برگردیم به بعد از رفراندومی که در سال 2017 در اقلیم برگزار شد و نقش جمهوری اسلامی و شخص قاسم سلیمانی در اون جریانات، میشه گفت به نوعی بخش عمده از کردها یک کینه رو نسبت به اصطلاح جمهوری اسلامی در دل داشتند و پخش شدن این عکس‌های فتوشاپ و فیک نیوز و جعلی و زیرنویس‌های جعلی که برای ویدیوها شده بود و دست آخر اظهار بی اطلاعی تصنیم و که ما منبع اولیه نبودیم، عکس‌ها رو از صدا سیما گرفتیم، از پرس تیوی گرفتیم، مجموعه این عوامل رو که کنار هم دیگه میگذاریم، من اعتقادم بر این هست که این بار این مسئله برای جمهوری اسلامی حداقل در سطح دیپلماتی و در سطح حرف به اصطلاح گران تمام خواهد شد. نتیجه عملیش ولی چه خواهد بود؟ میفرمایید در سطح دیپلماتیک آیا به نظرتون همونطور که پرسیدم به شورای امنیت میره یا ایالات متحده ممکنه به نظرتون اقدام بکنه یا کشورهای عرب منطقه ممکنه واکنشی نشون بدن؟ چون تا این لحظه که داریم صحبت میکنیم به نظر نمیاد هزینه سیاسی چندانی داده باشن. دقیقاً همینطوره. یعنی اگر ملاحظه فرمایید در سطح بین‌الملل کانادا و آمریکا، متیو میلر سخنگوی وزارت امور خارجه این حرکت رو محکوم کردن، یا کشورهای اصلی اروپایی مثل آلمان، انگلیس و فرانسه همینطور و سایر کشورها، دانمارک، فنلاند، هلند و حتی امروز سازمان دیدبان حقوق بشر به این اشاره کردن که این گونه حملات اگر با جمهوری اسلامی برخورد نشه، عملیات افزایش پیدا میکنه. من شخصا گمانم بر این است، با توجه به اینکه عراق حیات خلوت جمهوری اسلامی هست و شخص شیعه السودانی همونطوری که عرض کردم ماحصل یک اجماع است در بین گروه‌های هشت شعبی، ولی همین حرکت رو من به فال نیک میگیرم و شاید به نوعی بتونه به عامل بازدارنده تبدیل بشه. کما اینکه من گمانم بر این است، همونطوری که خودتون اشاره فرمودید در رابطه با پاکستان، به نظر میرسه که کم کم داره یک اجماعی شکل میگیره و شاید این اجماع دست آخر بتونه حداقل به لحاظ دیپلماتیک بازدارنده باشه و هزینه‌هاش رو به ایران تحمیل بکنه، نه هزینه عملی ولی گمان میکنم هزینه دیپلماتیک برای جمهوری اسلامی در پی داشته باشه. ممنونم از شما. ناصر باباخانی، تحلیلگر سیاسی و مدرس کالج نووا از واشنگتن. حسین امیرعبداللهیان، وزیر خارجه جمهوری اسلامی ایران، برای شرکت در نشست شورای امنیت سازمان ملل به نیویورک سفر میکنه. نشست شورای امنیت فردا سه‌شنبه درباره جنگ در نوار غزه و با حضور وزرای خارجه کشورهای عضو شورای امنیت و کشورهای منطقه برگزار میشه. فرانسه که ریاست این ماه شورا رو بر عهده داره گفته هدف از این نشست پیدا کردن راه حل سیاسی و امنیتی برای آتش‌بس پایدار و پایان بحران انسانی در غزه است.
مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ماست. مریم، از زمان شروع جنگ در غزه این دومین بار هستش که آقای امیر عبداللهیان به سازمان ملل میره. دفعه پیش در مجمع عمومی صحبت کرد. چه میدونیم در مورد برنامه سفر او و آنچه که در شورای امنیت میخواد بگه؟ خب فرداد، این یکی از مهمترین جلسات شورای امنیت سازمان ملل در مورد وضعیت در خاورمیانه و مخصوصاً درگیری‌ها در نوار غزه خواهد بود. این جلسه در حالی برگزار میشه که در روزهای گذشته اعضای جامعه جهانی بارها درباره گسترش جنگ در منطقه خاورمیانه هشدار دادن، اون هم پس از افزایش فعالیت‌های گروه‌های نیابتی مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران در منطقه و مخصوصاً پس از حملات جمهوری اسلامی در عراق و سوریه و بعدش هم در پاکستان. و از طرف دیگر هم در مورد ادامه حملات حوثی‌ها در دریای سرخ. ریاست جلسه فردا رو استفان سوژورنی وزیر خارجه جدید فرانسه به عهده خواهد داشت فرداد، و همونطور که تو گفتی جلسه با حضور وزرای خارجه کشورها از جمله وزرای خارجه کشورهای منطقه مثل ایران، اردن، لبنان هم خواهند بود و سخنرانی خواهند کرد. وزرای خارجه روسیه که دیروز به نیویورک اومد و قرار هست وزیر خارجه بریتانیا و سوئیس و احتمالاً وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا هم حضور داشته باشند. قراره که در این جلسه دبیر کل سازمان ملل هم سخنرانی داشته باشه در اوایل جلسه و احتمالاً در سخنرانی خودش دوباره بر اهمیت آتش بس در نوار غزه تاکید خواهد کرد. امیر عبداللهیان در مورد سفرش اگه بخوام بگم از دو منظر مهم خواهد بود و همچنین سخنرانیش در این جلسه مهم خواهد بود. یکی از دلایلی که این سفر مهم هست اینه که در هفته‌های گذشته فردا جمهوری اسلامی مورد محکومیت برخی از اعضای شورای امنیت قرار گرفته، هم به دلیل فعالیت‌های گروه‌های نیابتیش در منطقه و هم به دلیل کمک‌های تسلیحاتیش به روسیه در جنگ اوکراین. موضوع مهم که بسیار مهمه به خاطر این سفر اون هم این هست که خیلی ها معتقد هستند و معترض هستند که وزیر خارجه جمهوری اسلامی ایران با وجود حمایت از گروه‌های نیابتی در منطقه مخصوصاً حماس و همچنین نقض گسترده حقوق بشر و قوانین بین‌المللی و نقض مکرر قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل هنوز هم انقدر راحت میتونه دعوت بشه و به نیویورک سفر بکنه و در جلساتی به این مهمی شرکت بکنه. به هر حال قرار هست که پس از اتمام جلسه فرداد رئیس شورای امنیت با وزرای خارجه کشورهای منطقه از جمله امیر عبداللهیان دیدار داشته باشه که این جلسه بسیار مهم است که مطمئنا وزیر خارجه فرانسه دوباره بر اهمیت اینکه این جنگ در منطقه گسترش پیدا نکنه و حملات حوثی‌ها با امیر عبداللهیان گفتگو خواهد کرد. دیدارهای دو جانبه دیگری هم میان وزرای خارجه کشورهای دیگر برگزار خواهد شد. احتمالاً به احتمال زیاد امیر عبداللهیان با دبیر کل سازمان ملل فردا دیدار خواهد داشت. میدونیم که امیر عبداللهیان به دبیر کل سازمان ملل نامه‌ای نوشته که در مورد کشته شدن 5 مستشار سپاه پاسداران در حمله منتصب به اسرائیل هشدار داده و گفته حق ذاتی خودش میدونه که جواب قاطع و متناسب به این حملات به گفته اون اسرائیل بده. به هر حال ما فردا در مقر سازمان ملل خواهیم بود تا بیشتر در مورد سفر عبداللهیان و این جلسه گزارش بدیم. فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک. امیر رئیسیان وکیل محمد قبادلو معترض زندانی محکوم به اعدام در شبکه اجتماعی اکس اعلام کرده ابلاغیه اجرای حکم اعدام موکلش رو دریافت کرده که طبق اون این حکم قرار فردا سه‌شنبه 3 بهمن اجرا بشه. آقای رئیسیان گفته اجرای چنین حکمی هیچ مجوز قانونی نداره و به گفته او قتل محسوب میشه. او گفته این حکم در دیوان عالی نقض و به شعبه هم‌ارز ارجاع شده. به گفته آقای رئیسیان قرار بر این بود که ضرورتاً با معاینات جدید پزشکی حکم شایسته صادر بشه. همزمان دیوان عالی کشور بدون توجه به ایرادات و ابهامات موجود در پرونده رسایی درخواست اعاده وکلای او را رد کرده و فاقد شرایط قانونی دونسته. رسایی قبلا به اتهام قتل عمد نادر بیرامی رئیس اطلاعات سپاه پاسداران شهر صحنه به اعدام محکوم شده. رقیه رضایی روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا با ماست. خانم رضایی، زمان زیادی نمونده دیگه، تقریبا نیمه شب الان در تهران. چه میدونیم در مورد حکم اعدام او؟ آیا هنوز راهی برای او وجود داره که حکمش لغو بشه؟ سلام به شما بینندگانتون.
ببینید بله واقعا غیر مترقبه بود این توییتی که آقای رئیسیان کردن و گفتن که ممکنه تا ساعاتی دیگه، یعنی حکم اجرای احکام رفته، حکم اعدام محمد قبادلو 23 ساله اجرا بشه. پرونده ایشون موارد بسیار در واقع مواردی داره که نشون دهنده عدم رعایت دادرسی عادلانه در پرونده است. من چند مورد رو میخوام بهش اشاره بکنم. اول اینکه آقای قبادلو از اختلال دو قطبی رنج میبره و در ویدیوهایی که خود رسانه‌های ایران از جلسات دادگاهش، در واقع جلسه دادگاهش برگزار کردن، منتشر کردن، هم به وضوح به اختلالش اشاره میکنه، به این اشاره میکنه که مدتی بوده داروهاش رو مصرف نمیکرده و در اون شب 3 شهریور که 3 شهریور 1401 که بازداشت شده چند شب قبلش نخوابیده بوده. خب مشخص است که فردی که اختلال دو قطبی داره، داروها رو مصرف نکرده و در شرایطی که ثبات نداره، اگر که اقدامی هم به دست زده باشه بهش، در سلامت روان نبوده که بتونه تصمیم بگیره بابت این و بنابراین در واقع جدا میشه از حتی اگر ایشون مرتکب شده باشه از جرمی که مرتکب شده. اما موارد دیگه‌ای که در پرونده وجود داره، مثل اینکه آقای رئیسیان قبلا گفته بودن که فیلم دوربین‌های مداربسته در پرونده وجود نداره یا اینکه شرایط بیماری ایشون لحاظ نشده. اینا همه مواردی هست که نشون میده قوه قضاییه جمهوری اسلامی طبق رویه سالی که داشته در واقع داره مرتکب یک قتل حکومتی دیگه میشه. به عنوان کسی که 15 سال موارد نقض حقوق بشر رو شخصا پیگیری کرده، 4 سال در مورد اعدام داره مینویسه و اصلا تز در واقع دکتراش این موضوع اعدام در جمهوری اسلامیه، میتونم بگم که قریب به اتفاق احکام اعدامی که جمهوری اسلامی صادر کرده و اجراشون کرده قتل حکومتی محسوب میشن، به واسطه اینکه حقوق متهم در اونها لحاظ نشده، شرایطی که در واقع جرم درش به وقوع پیوسته لحاظ نشده و ماموران امنیتی، ماموران پلیس و ضابطین قضایی در واقع با سنگدلی هرچه تمامتر فقط برای باز کردن بار مسئله از دوش خودشون، با سنگدلی هرچه تمامتر، با شکنجه، فشار، وعده و وعیدهای در واقع دروغین سعی کردن که از متهمان اقرار بگیرن و دستگاه قضایی ایران این اقاریر رو در واقع مبنای صدور احکام وحشیانه و احکام قرون وسطایی مثل اعدام قرار داده. متاسفانه در مورد آقای قبادلو هم به همین شکل هست. ایشون همونطور که بارها هم گفته شده در رسانه ها در وضعیت سلامت جسمی نبوده. ایشون موضوعی که مطرح میکنن در مورد ایشون این هست که فرید کرمپور رو زیر گرفته با یه خودروی پیکان. من یادم هست همون اوایل که حکم اعدام ایشون صادر شده بود، یکی از همبندی‌هاش یه رشته توییتی نوشته بود در مورد یه واقعی که توی زندان اتفاق افتاده بود، اینکه تندخو بوده، دعوایی کرده با همبندی‌هاش و بعد فراموشش کرده به کلی. این از خصیصه‌های کسانی هست که اختلال دو قطبی دارن، تندخو بودن، اگریسیو بودن و بعد فراموش کردن. ایشون حتی موقعی که اقرارها رو ازش داشتن میگرفتن احتمالاً در وضعیتی نبوده که به یاد بیاره چه اتفاقی افتاده. مدارک و اسنادی که میتونه ثابت بکنه که ایشون بیگناه در پرونده وجود نداره. اینها مواردی هست که همونطور که عرض کردم به خوبی نشون میده که یک قتل حکومتی دیگه در حال وقوعه و حقیقتاً کاری که در این شرایط میشه انجام داد اینه که تک تک مردم ایران خودشون رو مسئول این جانهای عزیزی بدونن که نظام جمهوری اسلامی داره از ما میگیره. این در واقع مسئولیت پذیری، این که در مورد این موضوع گفته بشه، شنیده بشه، اینا موضوعاتی است که تک تک مردم ایران باید برای خودشون اون رو به عنوان یک مسئولیت بپذیرن و سعی کنن که راجع بهش بگن. ما جز این که فشار بیاریم به نظام جمهوری
جمهوری اسلامی که این حکم اعدام رو متوقف کنه کار دیگه‌ای در حال حاضر از دستمون بر نمیاد و امیدواریم که در واقع حداقل مطابق قوانین خودشون اجازه اعاده دادرسی به ایشون داده بشه، اجازه این داده بشه که به عنوان یک شهروند در واقع اون پروسه قانونی در مورد ایشون اجرا بشه. ممنونم از شما. رقیه رضایی، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر از اتاوا. شماری از مقامات وزارت آموزش و پرورش و همینطور جمعی از کارشناسان میگن گسترش پدیده‌ای به عنوان مدارس مسجد محور خطرناکه و میگن این مدارس باعث گسترش افراطگرایی میشه. منتقدان این مراکز رو مدارس یاغی نامیدن و گفتن این مدارس میتونن برای نظام آموزشی فعلی مسئله ساز بشن. به گزارش روزنامه هم میهن در حال حاضر 150 از این مدارس با 7000 دانش آموز هم در ایران وجود داره. در همین حال اما سخنگوی وزارت آموزش و پرورش از استخدام حدود 3500 روحانی و طلبه خبر داده. قبلا شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان استخدام طلاب و روحانیان رو در مدارس یک حرکت ارتجاعی دونسته و اون رو محکوم کرده بود. فروغ کنعانی، پژوهشگر علوم اجتماعی از فرانکفورت. توماس خانم کنعانی، همین الان هم در دروس مدارس جمهوری اسلامی کم نیست آموزش‌های دینی، از کتاب دینی بگیری تا آموزش‌های دیگر، معلم‌های پرورش فرهنگی. چقدر فکر می‌کنید که آوردن مساجد به مدارس به این شکلی که میگن میتونه خطرناک باشه واقعا اونطور که بسیاری میگن؟ درود بر شما. ببینید، به هر حال آموزش‌های ایدئولوژیک در هر کجای دنیا که اتفاق می‌افتند یک اشتباه استراتژیک در مسئله تربیت بچه‌ها به خصوص در مدارس است. یعنی آموزش‌های اتنیکی، آموزش‌های دینی و یک چنین مسائلی اصولاً فقط برای دادن آگاهی به بچه‌ها بایستی در مدارس باشن، نه اینکه شما اونها رو وارد سیستم آموزشی کنید که پایه مدرسه رو از مدرسه و از تعلیم و تربیت به مسجد و پرورش مذهبی تغییر بدید. یک مقاله خیلی جالبی در این زمینه ادوارد گلیسر داره در سال 2007 که اشاره میکنه چطور یک ربط مستقیم مثبتی بین دموکراسی وجود داره و آموزش‌های نرمال در مدارس. اما اگر بخوایم با تفکر یک دیکتاتور به قضیه نگاه کنید، طبیعتاً میبینید که سعی میشه از همین مجرا استفاده کنند که به گونه‌ای اون ایده ها یا اون ایدئولوژی های خودشون رو برای نسل بعد ساخته و پاخته، آماده پذیرش و به قول معروف بعدها پردازش کنن. اما مسئله‌ای که اینجا مطرحه در مورد جمهوری اسلامی اینه که در همین خیزش انقلابی زن زندگی آزادی ما به خوبی دیدیم که قسمت اعظم از کسانی که در این تظاهرات ها به خصوص فعال بودند همین بچه‌هایی بودند که ما به نام نسل زد میشناسیمشون، یعنی بچه‌هایی که نیمه دوم دهه 90 میلادی به دنیا آمدن. خب یعنی طبیعتاً در بحبوحه انقلاب و در فضای آموزش و پرورش انقلاب بسیاری از اونها حتی از پدر مادرهایی که بعد از انقلاب به دنیا اومدن. من سوالم این هست، آیا جمهوری اسلامی پاسخی گرفته از این قضیه؟ آیا این جز یک عذاب مضاعف برای بچه‌هایی که در مدرسه هستن؟ همین الان هم سیستم آموزشی در ایران بسیار آسیب خورده است. به گواه متخصصین لزومی نداره من بگم، کافیه یک سرچ ساده بکنید یا به صحبت‌های متخصصین گوش بدید که به چه ضعف‌هایی اشاره می‌کنند، چه از لحاظ آموزشی و الان هم که می‌بینیم چه از لحاظ پرورشی. من فکر می‌کنم که بله میتونه خطرناک باشه، اما مهمترین خطری که در پیش داره جناب فرد، مشکل اصلی اینه که بچه‌ها یاد میگیرن که در مدرسه چیزی که به اونها آموزش داده میشه به گواه جامعه، به گواه تربیت پدر مادر و به گواه عقل سلیم ممکنه محلی از اعراب نداشته باشه. یعنی وقتی شما آموزش دینی رو که ممکنه باب میل همه افراد جامعهتون نباشه و حتی یک اکثریتی وارد فضای آموزشی میکنید، انگار به بچه دارید یک دروغ رو آموزش میدید و وقتی بچه دروغ رو آموزش بگیره تصمیم میگیره که به صورت انتخابی انتخاب کنه که کدوم آموزش خوبه و کدوم آموزش بده. بعد شما وقتی قوانین رو هم آموزش میدید، یک اتفاق بدی که میفته ممکنه بچه فکر کنه که مدرسه‌ای که به من آموزش دینی دروغ میده طبیعتاً میتونه به من آموزش دینی در آموزش اشتباه دروغ یا غلط در مورد قوانین هم بده. یعنی در واقع یک جنگ پنهان بین حقیقت و واقعیت برای بچه‌ها و برای خانواده‌ها پیش میاد. بچه مدام باید بین ارزش‌هایی که خانواده میگه و ارزش‌های دروغونی که حکومت دیکتاتوری بهش داره اعمال میکنه انتخاب کنه. این فکر میکنم مهمترین خطریه که
سیستم آموزش رو برای بچه‌ها غیر قابل اعتماد میکنه. حالا بحث ما در مورد مدارس هست، ولی این تبلیغات مذهبی همه جا هم هست دیگه، یعنی صدا و سیما هم عملاً در تسخیر اونها هست، بیلبوردهای شهر هم در نقاط مختلف ایران همینطور هستش، یک سره در حال تبلیغات پروپاگاندای مذهبی هستند. ولی به نظر میاد در عین حال خود بعضی از مقامات جمهوری اسلامی هم از آن دارن که شاید اونقدرها توفیق نداشتن و میگن خودش تا اندازه باعث جدایی و دوری از دین شده. طبیعتاً میشه. اتفاقاً به گواه متشرعین الانسان حریصون به مامونه، یعنی بر چیزهایی که منع میشن معمولاً در جوانان و نوجوانان هم بیشتر میبینیم. افراد حریص‌تر میشن. در مورد بحث مذهب هم همینه. شما یک زمانی ببینید بحث اصلی اینه، ما وقتی از سکولاریسم یا حتی از لایسیته صحبت میکنیم داریم میگیم که هیچ اشکالی نداره که افراد باورهای دینی داشته باشند. بسیار هم اتفاقا خوبه یک کسی به یک چیزی باور داره، اما این یک پدیده شخصی هست. وقتی شما این رو ور می‌دارید وارد قوانین میکنید، وقتی این رو ور می‌دارید به بیلبوردهای خیابان‌ها میرسه، وقتی این رو وارد شعائر روزانه‌تون میکنید و از همه بدتر وقتی این رو وارد آموزش و پرورش مدارس میکنید، دیگه این یک بحث شخصی نیست، دیگه این اعمال قدرت من به خاطر باوری که دارم بر شمایی به عنوان اون کسی که اصلا ممکنه به اون قضیه باوری نداشته باشید. مشکل اینجا شروع میشه. اما مسئله این هست حقیقت اون چیزیه که خارج از فضای ایدئولوژیک و پروپاگاندای جمهوری اسلامی تمام هموطنان ما، تمام همشهریان ما میتونن ببینن. شما در فضای مجازی که یک نگاهی بندازید، به حالی که فقط فضای ایران تحت حاکمیت جمهوری اسلامی نیست، شما میبینید در دنیای آزاد برای مثال غرب چه میگذره. میبینید جوانان چطور میتونن یک زندگی نرمال رو تجربه کنن، چطور میتونن از آموزش به دانشگاه به مرحله کار یک زندگی نرمال عاطفی و برسن. چالش‌های زندگی برای همه هست، اما راجع به این نرمال بودنه دارم صحبت میکنم که در فضای ایران تحت حاکمیت جمهوری اسلامی گمه. بنابراین طبیعتاً یک چالش روزانه، یعنی انگار که مردم ما به یک غم دائمی و به یک خشم دائمی خو میکنند به خاطر اینکه مدام چیزهایی میشنوند که نمیخوان بشنوند. این مشکل واقعاً یک مشکل روانی اجتماعی بزرگ برای جامعه میشه. ممنونم از شما. فروغ کنانی، پژوهشگر علوم اجتماعی از فرانکفورت. رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان گفته در حال حاضر بیش از 1 میلیون طالب در مدارس مذهبی امارت اسلامی درس می‌خوانند و قراره تا 3 سال آینده 0.5 میلیون نفر دیگه هم از این مدارس فارغ بشن. به گفته احمدضیا سراج، در حالی که در زمان حکومت پیشین در افغانستان شمار مدارس رسمی و غیر رسمی دینی 13,000 محاسبه شده بود، با بازگشت طالبان این رقم به 20,000 رسیده و همچنان در حال افزایشه. به گفته این مقام امنیتی حکومت سابق افغانستان، مدارس دینی در پاکستان مکان‌هایی مناسب برای سربازگیری طالبان در 2 دهه گذشته بودند و در آینده به کانون خطر جدی در سطح منطقه و جهان تبدیل میشن. رازی دانش همکارم اینجا در استودیو با ماست. چرا با بازگشت طالبان به قدرت این مدارس همچنان احیا هستند و پرقدرت هستند در پاکستان؟ اول اینکه بگم رادیکالیسم یک اشتهای سیری ناپذیری داره برای تأسیس و بازتولید این مدارس در هر نقطه از دنیا که بتونه. فعلا برای مدتی، برای سالها بسترش در پاکستان به طور مشخص، طوری که رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان یاد کرده بود، در ایالت خیبر پختونخوا در شمال غرب پاکستان این بستر مساعد بود و حالا این یک زمینه مساعدی با وجود حکومت امارت اسلامی در افغانستان به وجود اومده و بعدش نمیاد این که این مدارس رو هم در پاکستان بخواد نگه داره و نه تنها نگه داره بلکه این مدارس رو بیشتر از قبل فعال بکنه و هم این مدارس رو در داخل خاک افغانستان اونها رو خیلی زیاد گسترش بده. آمار میگه تعداد مدارس مذهبی در داخل خاک افغانستان فقط تو این 2 سال 5 برابر بیشتر از آمار کل مدارس رسمی دولتیه که نظام جمهوریت در افغانستان داشت. خیلی وحشتناکه، واقعا ترسناکه، طوری که مقامات امارت گفتن ما تنها تعلیمی رو که برگرفته از آموزه های طالبانی باشه ما قبول داریم، هیچ نوع تعلیم دیگه ای رو، هیچ نوع علوم دیگه ای رو ما حتی قبول نداریم. بعضی از مقامات رادیکال اونها گفتن و تمرکزشون هم شدید روی گوشه کنار و حتی در روستاها و قریه‌های افغانستانه، به خاطر اینکه تصور میشه که طالبان در
دوره اول حاکمیت خودشون شاید به این دیدگاه رسیده بودند که چون اونها از آن سوی مرزهای افغانستان آمده بودند و وقتی به افغانستان رسیدند جایگاهی نداشتند، ریشه و خاستگاهی نداشتند و بعد از سالها با مقاومت مردم مقابل شدند و دوباره حالا عوامل دیگری که خیلی زیاد دخیل بود ولی مجبور به عقب نشینی شدن، دوباره برگشتن به همون مدارس. اما الان وقتی اومدن میخوان اون پایگاه خودشون رو، اون عقاید طالبانی و رادیکالیسم خودشون رو بین عامه مردم، بین همه مردم به طور مشخص در قریه‌ها و روستاها، جایی که یعنی حتی ممکنه تلفن آنتن نده، اونا گفتن ما میخوایم اینجا مدرسه مذهبی درست بکنیم. یا حتی برای زنانی که اونا گفتن اجازه ندارن به مدارس مدرن برن ولی آزادانه میتونن وارد مدارس مذهبی بشن. یعنی یک زمینه خیلی عالی و بزرگی رو مهیا کردن. این که چقدر دارن از کمک‌های بین‌المللی استفاده میکنن به کنار. تصاویر خیلی زیادی منتشر میشه که کمک‌های یونیسف، صندوق بین‌المللی کودکان سازمان ملل، کمک‌هایی که اون داره تو این مدارس توزیع میشه. مدارسی که رئیس یوناما گفته ما اصلا اطلاع نداریم که چه محتوایی داره تو این مدارس تدریس میشه و این خیلی واقعا وحشتناکه. پس این مدارس رو اگه به سوال خودت برگردیم، نه تنها میخواد در طالبان و امارت اسلامی و این گروه تروریستی نه تنها میخوان توی پاکستان نگه دارن، سالها براش جنگیدن، سالها برای به دست آوردن قدرت توی اون غارها جنگیدن و حالایی که دولت رو به دست آوردن، حالا که این همه سازوکار دارن، مسلما عقب نشینی نمی‌کنن و اون کماکان سنگر رو پشت مرزها نگه داشتن و زمینه مساعدی رو که دارن در داخل خاک افغانستان میگیرن، دارن این مدارس رو توسعه میدن هرچه بیشتر. ممنونم از تو همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو. در روزهای گذشته صدها هزار نفر در شهرهای مختلف آلمان در اعتراض به فعالیت گروه‌های راست افراطی و سیاست‌های اونها در قبال مهاجران به خیابون‌ها آمدند. پلیس آلمان در ابتدا پیش‌بینی می‌کرد که در هر شهر قریب به 7000 نفر شرکت خواهند کرد، اما بیشتر از 100,000 نفر در این اعتراض‌ها شرکت کردند. این اعتراضات بعد از افشای گفتگو بین سران حزب آلترناتیو برای آلمان با چند حزب راست افراطی دیگه در مورد راه‌های اخراج دست جمعی تمام مهاجران از این کشور حتی در صورت داشتن تابعیت آلمانی شکل گرفته. من به این فکر میکنم که چه اتفاقی داره تو دنیای ما میفته. به نظرم این اتفاقا هرگز نباید تکرار بشن. نازی‌ها، راستگراها، فاشیست‌ها به هر شکلی که بتونن بازم به کانون قدرت نزدیک میشن و همه اینا نشون میده که ما تو مسیر خیلی بدی قرار داریم. به رغم همه اینا من خیلی خوشحالم که شمارمون اینجا زیاده و میخوایم نشون بدیم که راههای دیگه‌ای برای عافیت بشرم وجود داره. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، این گروه حزب آلترناتیو برای آلمان یا AfD به موقعی که داشت قدرت می‌گرفت نگرانی‌های اینچنینی وجود داشت در مورد رویکردی که در مقابل مهاجران دارن. الان به نظر میاد که دیگه در اقلیت آنچنانی نیستن، صدای خیلی رساتری دارن. چقدر این جامعه آلمان رو نگران کرده؟ بسیار بسیار نگران کرده. این سال جدید میلادی میتونه در تاریخ سیاسی آلمان یه نقطه عطف باشه. ما در 3 تا از ایالت‌ها، استان‌های آلمان در شرق آلمان شرقی سابق انتخابات داریم و در هر 3 این استان این حزب از همه احزاب جلوتر هست. در بعضی از استان‌ها به اندازه تمام احزاب دیگه رأی داره. حالا دلایلش چیه بماند، ولی این واقعیت که اگر در یکی از این ایالت‌ها اینها واقعا دولت رو در دست بگیرن، میتونن نظام سیاسی آلمان رو خیلی تحت تاثیر قرار بدن، حتی عده‌ای میگن عوض کنن، چون دولت‌های ایالتی در آلمان خیلی اختیار دارن، خیلی قدرت دارن. هر ایالتی دولتش وزارت فرهنگ داره، وزارت دادگستری داره، وزارت کشور تنها چیزی که نداره وزارت امور خارجه و وزارت دفاع هست، ولی بقیه قدرت ها رو داره و قدرت زیادی هم داره در تصمیماتی که دولت مرکزی میگیره. در حقیقت در اون پارلمان دوم آلمان که بهش میگن بوندسرات، که در جاهای دیگه میگن سنا، در اینجا حضور دارن، میتونن تمام قوانین رو تغییر بدن. این ترسی است که در آلمان ایجاد شده
و این تظاهرات وسیعی که انجام شده در حقیقت بعد از مدتی که در حقیقت بیعملی احزاب دیگه بوده. احزاب دیگه بر سر مسائل انرژی و جنگ اوکراین و سایر مسائل دیگه با هم دیگه دائما اختلاف داشتن و آفده از همه این اختلافات استفاده کرده. در شبکه‌های اجتماعی بسیار بسیار حضور داره و این طبقه متوسط آلمان بیدار شده یه باره که این خطری رو که در تاریخ آلمان یک روزی باعث شد که در حقیقت 6 میلیون یهودی بسوزونن در اینجا و اون جهان رو با اون حزب فاشیست نازی عوض بکنن، این خطر داره در حقیقت رشد میکنه. به همین علت این تظاهرات بی سابقه ای بوده. در آخر هفته گذشته در خیلی از شهرها شهرهای بزرگ تظاهرات به اندازه بزرگ بوده که به اصطلاح سازمان دهندگان تظاهرات مجبور شدن که از مردم بخوان که برگردین به خونه، ولی در اثر این تجمع عجیب احتمال زیر دست پا رفتن خیلی ها داره. بنابراین سال بسیار بسیار تعیین کننده در آلمان هست و بایستی منتظر بود که این داستان به کجا میرسه. دلایل مادی این رشد به اصطلاح دست راستی ها صرف نظر از اینکه به حدس بودن همیشه در آلمان 10-15% که به اون تاریخ گذشته نازی یه جوری علاقه‌مند بودن، حدس میزنن 10-15%، ولی دلایل عجیب دیگری هم که بهش وارد شده این مسئله جنگ اوکراین هست و مشکل انرژی که آلمان باش روبرو شده، مسئله جهانی شدن و امکانات اقتصادی آلمان که در این وضع جهانی کمتر شده و غیره، و به خصوص این مسئله خارجی ها، چون این جنگ اوکراین باعث شد که در یک بار 1 میلیون بالای 1 میلیون اوکراینی به آلمان پناه بیارن. قبلا همونطور که شما میدونید خانم مرکل 2015 1,5 میلیون مهاجر که به کشورهای دیگر اروپا نمیتونستن بپذیرن یک بار بهشون اجازه وارد شدن و این اتفاقی که افتاده در این حال یه چیزی هم برای ما ژورنالیست‌ها بگم، بدون به اصطلاح فعالیت تحقیقاتی و تا حدودی مخفی ژورنالیست‌ها این مسئله رو نمیشد که این آفده چقدر به حزب فاشیسم آلمان و نازی‌های آلمان نزدیک است و استخوان بندی اصلیش از اونها هست. و همین علت هم این در حقیقت یک مقاله‌ای بود در یک وبسایتی و این جامعه آلمان رو تکان داد، چون محلی هم که این جلسه آفده برگزار کرد در نزدیکی پوتسدام همون محلیه که نزدیک که یک زمانی هیتلر به اصطلاح جلسه‌ای تشکیل داد، اسمش از کنفرانس وانزه، در کنار یک دریاچه‌ای هست در نزدیکی پوتسدام. اونجا تصمیم گرفتن که مسئله یهودیای آلمان رو حل بکنن، یعنی بسوزن و همه رو از بین ببرن. و چون نزدیکی جغرافیایی و به این در تاریخ آلمان خیلی خیلی معروف هست این کنفرانس، و چون این جلسه هم در تصادفاً یا غیر تصادفی در نزدیکی این کنفرانس بوده، این هم زیاد تاثیر گذاشته. ممنونم از شما علی سعدزاده، روزنامه‌نگار از فرانکفورت. ران دسنتس فرماندار فلوریدا و یکی از نامزدهای جمهوری خواهان در رقابت‌های انتخاباتی 2024 با حمایت از دونالد ترامپ از رقابت‌های درون حزبی جمهوری خواهان برای انتخابات ریاست جمهوری آمریکا کناره‌گیری کرد. ران دسنتس در یک پیام ویدئویی با حمایت از ترامپ گفت ترامپ از بایدن برتری داره و نیکی هیلی رو هم یک عضو قدیمی جمهوری خواه خوند که تنها بسته‌بندیش تغییر کرده. آقای ترامپ هم با اشاره به حمایت ران دسنتس ازش گفت بسیار مفتخره که حمایت او رو کسب کرده. با کناره‌گیری دسنتس و حمایت از ترامپ به فاصله 2 روز تا رأیگیری مقدماتی در ایالت نیو همشایر، دونالد ترامپ تنها نیکی هیلی سفیر سابق آمریکا رو در سازمان ملل به عنوان رقیب پیش رو داره. من نمیتونم وقتی که یک مسیر روشن برای پیروزی نداریم از حامیان بخوام که داوطلبانه وقتشون رو صرف و منابعشون رو اهدا کنن. بر این اساس من امروز کمپینم رو متوقف میکنم. من مفتخرم که 100% از وعده ها رو عملی کردم و ادامه عملی کردنشون رو متوقف نمیکنم. برای من روشنه که اکثریت رای دهندگان جمهوری خواه میخوان به دونالد ترامپ فرصت دیگه‌ای بدن. آنها شاهد بودند که ریاست جمهوری او با مقاومتی بی‌امان متوقف شد
و می‌بینند که دموکرات‌ها از قانون برای حمله به او استفاده می‌کنند. ما با دونالد ترامپ اختلاف نظر داشتیم، مثل پاندمی ویروس کرونا و ارتقای آنتونی فاجی. ترامپ بر جو بایدن برتری داره، روشنه. من تعهد کردم که از نامزد جمهوری‌خواه حمایت کنم و همین کار را خواهم کرد. او تایید منو داره، چون ما نمیتونیم به گارد جمهوری‌خواه قدیمی بسته‌بندی مجددی که نیکی هلی ازش نمایندگی میکنه برگردیم. روزهای اولویت قرار ندادن آمریکایی‌ها و تسلیم شدن به ایدئولوژی بیدار شده تموم شده است. تهمینی دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر حقوقی اینجا در استودیو با ماست. خانم دهبزرگی، بعد از نتیجه آیووا من حدسم این بود که آقای دسنتس دیگه بالاخره یک با محاسبه ریاضی میفهمه که شانس زیادی نداره، ولی بعد دیدم رفت اتفاقا کارولینای جنوبی قبل از اینکه بره حتی نیو همشایر. چه شد به نظرتون که یکم طول کشید تا به این نتیجه برسه که دیگه شانسی نداره؟ به نظر من آقای دسنتیس خیلی زیاد صبر کردن، همونجور که شما فرمودین، که کناره‌گیری کنن، به خاطر اینکه در این چند ماه اخیر ایشون در نظرسنجی ها بالا نمی اومدن، در صورتی که مثلا کسانی مثل خانم نیکی هیلی همینجوری رشد می‌کردن و اینکه خب بسیار از طرفداران آقای ران دسنتیس از عملکرد کمپین انتخاباتی ایشون بسیار دلسرد شده بودن. در اصل کلا حال و هوای کمپینشون دیگه اون شور و اشتیاق اولو نداشت و به هر حال آیووا هم نشون داد که خب به هر حال اختلاف ایشون با آقای ترامپ خیلی زیاده و هیچ شانسی ایشون نداره در مقابل آقای ترامپ. در نتیجه در اون پیام ویدیویی هم که منتشر کردن گفتن که من نمیخوام دیگه وقت و پولهای طرفدارانم رو در این مسیر هدر بدم، در نتیجه من کناره‌گیری میکنم و از کاندیدایی که در اصل باش موافقم آقای ترامپ حمایت خواهم کرد. در نتیجه به نظر من این کاملا قابل پیش بینی بود که آقای دسنتیس میاد کنار و اینکه نکته‌ای که الان وجود داره اینه که الان طرفدارای آقای دسنتیس 100% به کمپ آقای ترامپ خواهند رفت، به خاطر که از نظر ایدئولوژیکی این دو نفر خیلی به هم نزدیک‌ترن تا مثلا آقای ترامپ و خانم نیکی هیلی. خودش هم که رسما اصلا عملاً حالا خیلی با هیجان نه، ولی بالاخره از آقای ترامپ حمایت کرده، هرچند چیز زیادی دست کم در نیو همشایر در چنته نداشت که حالا بخواد به آقای ترامپ کمک آنچنانی بکنه. چیزی نزدیک 6% بود نظرسنجی ها. حالا فرض کنیم از این 6% 4-5% هم بره برای آقای ترامپ، دیگه فاصلش با نیکی هیلی بسیار زیاد میشه. چقدر فکر می‌کنی که همین اتفاقی که برای آقای دسنتس افتاد فردا هم احتمالاً در نیو همشایر برای خانم هیلی خواهد افتاد و دیگر به سه‌شنبه بزرگ اینها نمیرسیم و نتیجه برای جمهوری خواهان فردا معلوم میشه؟ نیو همشایر یکم ماجراش با آیووا متفاوته. نیو همشایر رای دهندگاش خیلی میانه روتر هستن، با اینکه جمهوری خواهن ولی با رای دهنده های ایالت آیووا که خیلی راستگراتر و مثلا مسیحی تر هستن متفاوتن. و غیر جمهوری خواهان میتونن رای بدن تو نیو همشایر؟ بله، رای دهندگانی که صرفاً جمهوری خواه نیستن یا مستقل هستن، مثلا لیبرتریان ها هم میتونن در انتخابات مقدماتی جمهوری خواه رای بدن. در نتیجه این یک فرصتی هست برای خانم نیکی هیلی که خودی نشون بده، ولی نظرسنجی ها چیزی که نشون میدن که باز همین ارقام به ما نشون نمیده که خانم نیکی هیلی شانسی داشته باشه در مقابل آقای ترامپ، بخاطر اینکه این اختلاف مثلا بین مثلا 5% و 4% نیست. این الان اختلاف بین خانم نیکی هیلی و آقای ترامپ در حد مثلا 30%. در نتیجه چیزی که الان همه در اصل مطمئنن اینه که احتمالا آقای ترامپ خیلی با اختلاف زیاد دوباره نیو همشایر رو برنده خواهد شد. ولی چیز دیگه که الان وسط خیلی اهمیت داره اینه که ببینید خب خانم نیکی هیلی چه جور عمل خواهند کرد، به خاطر اینکه بسیاری از طرفداران خانم نیکی هیلی جمهوری خواهان میانه رو و حتی دموکرات هایی هستن که میانه رو ترن، کسانی که نمیخوان به آقای بایدن رای بدن ولی حاضر نیستن حتی به آقای ترامپ هم رای بدن، اونها کسانی هستن که به خانم نیکی هیلی رای میدن و به نظر میاد آقای ترامپ هنوز نتونسته از بدنه رای دهندگان خانم نیکی هیلی کسی رو برای خودش جذب کنه. خطری که من احساس میکنم اینه که اگر خانم نیکی هیلی کنار بره بسیاری از رای دهندگان و طرفداران ایشون برن به سمت دموکرات ها. چیزی که کارزارهای انتخاباتی ایالات متحده خیلی بهش نیاز داره پول فراوان هست، خیلی پرهزینه است هر کدوم از این کارزارها. چقدر فکر می‌کنی اگر حتی نیو همشایر رو ببازه، حالا بعدیش کارولینای جنوبیه که ایالتیه که خودش فرماندارش بوده، بالاخره اونجا هم احتمالاً شانسی داره، ممکنه روی قمار این که شاید اتفاقی برای ترامپ بیفته چه در پرونده های قضایی چه به خاطر سن و سالش همچنان خانم هیلی یکم ادامه بده تا ببینه به کجا میرسه؟ به نظر من اگر این کارو بکنه اصلا کار هوشمندانه‌ای نیستش، به خاطر اینکه نیو همشایر به هر حال خیلی ایالت کلیدی هست مخصوصا برای خانم نیکی هیلی. یعنی اگر ایشون نیو همشایر رو نتونه با یه رقم خیلی بالای حداقل
ببره جلو دیگه که مگر معجزه بشه نخواهد بود. نه و 100% ایالت ساوت کارولاینا رو هم برنده نخواهد شد، چون به هر حال ساوت کارولاینا الان برایشون خطرناکه، چون که طبق نظرسنجی‌ها به نظر میاد آقای ترامپ باز هم در اونجا جلوتره. یعنی خانم نیکی هیلی تو نظرسنجی ایالت کارولینای جنوبی هم در اصل درست عمل نکرده. به نظر من اگر ایالت نیو همشایر اتفاقی برایشون نیفته، یعنی نتونن ایشون با رقم بالایی بیان جلو، به زودی ایشون هم از انتخابات کنار خواهند رفت، چون بسیاری از کسانی که به کمپین ایشون پول میدن هم ممکنه دیگه نخوان از ایشون طرفداری کنن، چون که خب ممکنه که به جای نرسه. آقای ترامپ یک مصاحبه کوتاهی داشته با فاکس نیوز و گفته که یه فکرایی در مورد معاونش کرده، هنوز نمیخواد اون رو اعلام بکنه. چقدر فکر میکنید که بین خانم هیلی و آقای دسنتیس هیچ کدومشون شانس دارن که بشن معاون اول رئیس جمهور؟ اگر ایشون آقای دسنتیس رو معاونش بکنه، در اصل در بین طرفداراش کار خاصی انجام نده، چون به هر حال اون کسانی که به آقای دسنتیس رأی میدادن به آقای ترامپ به احتمال زیاد رأی میدن. ولی اگر ایشون بخواد از بدنه این جمهوری خانه میانه رو و اون دموکرات هایی که از آقای بایدن دل سرد شدن بخواد در اصل برای خودش طرفدار جمع کنه، اگر خانم نیکی هیلی رو وارد کابینه خودش کنه خب خیلی بهتره، چون که ممکنه خیلی‌ها در اون حالت به آقای ترامپ رأی بدن. ولی به نظر من این اتفاق نخواهد افتاد. در چیزی که ما فعلا داریم از هفته پیش تا حالا می‌بینیم، به نظر میاد گفتمان کمپین آقای ترامپ داره به سمت حمله به خانم نیکی هیلی میره و خانم نیکی هیلی هم در سخنان گذشته به آقای ترامپ حمله کرده. ما قبلا دیدیم که خانم نیکی هیلی خیلی محافظه‌کارانه در مورد آقای ترامپ صحبت می‌کرد، ولی الان بسیار تندتر شده. در نتیجه به نظر من این احتمال الان کمتر شده که آقای ترامپ خانم نیکی هیلی رو انتخاب کنه و آقای دسنتیس هم من شک دارم که وارد کابینه بعدی بشه. شاید آقای ترامپ یک چهره جدیدی رو با خودش همراه کنه، یک کسی که ما تا حالا ندیدیمش. ممنونم از شما. تهمینی دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر حقوقی اینجا در استودیو با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.